همیشه این موقع سال تو دیما همش به این فکر میکنم پس کی برف میاد. نمیدونم. پس کی ما میتونیم روی زیبا و سفید برف رو ببینیم؟ اطلاعی ندارم. ولی امروز غرورمو کنار گذاشتم و از خودم پرسیدم چرا ما همیشه انتظار داریم برف بیاد؟ چرا ما خودمون نریم پیش برف؟ چه ربطی داره؟ واسه همین امروز قراره که بریم سمت برفا و برف بازی کنیم. بچه بعد از 1.5 ساعت رانندگی اومدیم تو دل برفا. یه روستا پیدا کردم به اسم پلور. اومدم به یه بومگردی خیلی خوشگل که اصلا نگم براتونه. این کپرها رو میبینی؟ نه. اینا به سبک کپرهای جنوبی درست شده. بعد خونه کاهگلی دارن اونور، بعد کلبه سوئیسی دارن. اصلا آب اینجا رد میشه از این وسط بغل کلبه ها. اصلا نگم براتونه. خلاصه اومدیم اینجا که کلی برف بازی کنیم و خوش بگذرونیم و برف تهران نیومد ولی من اومدم پیش برف. با مزه بود یه ذره. بر لب جوی بشین و گذر عمر ببینه. ایدئال من اینه. شبیه اسکیموها شدم. اما خوشتیب نشدم؟ نه. بچه ها اینجا یه پارک کوچولو داره، چند تا تاب و سرسره است. من بچه که بودم وقتی برف می اومد میرفتم پارک تاب سرسره بازی میکردم و فکر کنم آخرین بار که تاب و سرسره سبز شدم یه چیزی حدود 10 سال پیشه، ولی الان میطلبه. امیدوارم که چس نشم. سرعتی نداره. چطوری؟ بیا تو چی کار میکنی؟ ببین چی دش کردم. خدا چقدر تو گوگولی. چطوری؟ سردت نیست؟ سردت نیست؟ جوجه بیا بپر بیا بودو بیا بودو برو پیش مامانت. چه مؤدب هم هستی. تو شدید. وای خدا بیا اینجا خدا منو این همه خوشبختی محاله واقعا. خدا گوگلی
بریزه استراحت کنیم. بچه‌ها یه تریپ خفن اصلا بدون حضور جوجه امکان پذیر نیست. جوجه‌ای که میبینید میخوام متریالش رو بهتون بگم، خودمون درست کردیم. کره، گردو، زعفرون، سیر، جوز هندی، کاری و کلی ادویه قاطی اینا شده و قرار الان بریم پای آتیش یا آتیش مشتی درست کنیم. در واقع الان قرار بریم پای منقل یا آتیش خفن درست کنیم و جوج بازی کنیم. من معمولا از قرص آتش‌زا استفاده میکنم بچه‌ها، چون دردسر کمتری داره و راحت میتونیم باهاش آتیش درست کنیم. آی